به شمشیر زبان مرد سخنور، کند عالم مسخر چون سکندر. حاجی حسین کنگرتی. در برابر دیگر از سالت‌های ملی، زبان تاجیکی نیز تاریخ قدیمه دارد. زبان همان واسطه‌ای می باشد که انسان تمام هستی و گذشته پرغناوتش را بیان می کند. زبان تاجیکی در طول تاریخ مبارزه و مشکل‌های زیادی را پشت سر کرده تا هنوز اصالتش را گم نکرده است. هنگامی که اجنبیان به خاک ماوراءالنهر هجوم‌های پیوسته می‌کردند، سراول می‌خواستند همه نابغگان، شاعران و سرهای به این زبان آفریده وارثان این زبان ناب را محو سازند، بعد از آن ملت را از میان ببرند. زیرا معرفگری هر ملت این زبانی اوست. اما شاعران و نابغگان ما توانستند با آفریدن اثرهای عالم شمول، شعر و غزلهای پرمضمون این زبان را حفظ نمایند و برای امروزی نسل نورس به میراث گذارند. زبان شاهنامه بی‌زوال حکیم فردوسی، غزلهای بی‌نظیر سعدی و حافظ، اثرهای هلالی، عطار، کیکاووس و سنایی، رودکی و بیدیل، خیام محمدانی و دیگر شاعران تاجیک محض با همین زبان گفته شدند که در تمام دنیا مشهورند. در نگاه داشت این زبان شاعران ما جانبازی ها کرده سر باختند تا زبان، ادبیات و این ملت را مقامی جاویدانی دادند. عصر هفت، هنگامی که اجنبیان عرب به خاک ماوراءالنهر هجوم کردند، در نوبت اول زبان عربی را جاری کردند و شاعران و ادیبان را مجبور کردند که به همین زبان شعر ایجاد کنند و داستان‌های مدحی نویسند. محض همین دوره را شاعران دوره سکوت زبان گفتند. زبان مثل شاهراهی است که از بنیاد هر یک ملت خبر می‌دهد. زبان تاجیکی به قول عالمان غفوروف، برتلس و براگینسکی دومین زبان مهم در دنیا به حساب می رود. از این رو زبان تاجیکی را در تمام دنیا همچون زبان شعر پرغناوت و اثرهای بی‌نظیر می شناسند و خواهند شناخت. رودکی محض با همین زبان توانست قلمرو سامانیان را تسخیر کند و پند و اندرس‌هایش تازگی این زبان را نگاه دارد. زبان ناب تاجیکی شیواترین زبان میان دیگر زبان هاست و می توان گفت که هیچگاه اصالت خود را گم نکرد و نخواهد کرد، زیرا وارثانش این مقدسات را چون گوهرک چشم نگهبانی می کنند. زبان تاجیکی در دوران استقلال رشد کرد و تمام ساحه ها در گرامی داشت آن سهم گذاشتند. پیشوای ملت در هر یک واخوری با زیاییان تازه و ناب نگاه داشتن این گنجینه بی‌بها را قید می کنند و دستور و سپارش ها می دهند. انا همین پیوستگی و بی‌واسطه دقت دادن سرور تاجیکان است که این زبان تازگی و شفافیتش را از دست نداده است. یکی از خدمت‌های بسیار بزرگ سرور دولت تاجیکان در ارتباط به سیاست دولتی زبان این پرورش دادن اندیشه‌های جامعه به ارزش‌های زبانی و اقتدار و امکانات واقعی زبان تاجیکی در رابطه‌های داخلی و خارجی در تاریخ دولتداری نوین تاجیکان دانسته می‌شود. تنها با آگاهی عمیق از گذشته‌های دور و سابقه تاریخی زبان تاجیکی و آثار دوره‌های تاریخی آن که در چندین انواع خط همچون نمونه زنده تا به روزگار ما آمده رسیدند، میتوان از مقام و مرتبه این زبان در طول تاریخ نتیجه گیری کرد. دلم خزانه پرگنج بود و گنج سخن، نشان نامه ما مهر و شعر عنوان بود. ابو عبدالله رودکی. سروری دولت در هر یک سخنرانی خویش تاکید می‌کنند که حالا در دوران استقلالیت مرحله نوی رشد زبان آغاز شده است. زبان تاجیکی به حیث زبان ملی و دولتی امروز در جامعه در مقام زبان سیاست، علم و معارف، فرهنگ، قانونگذاری، روابط دیپلماتی، تجارت و دیگر وسایل ارتباطات قرار دارد.
زبان ما عامل مهم پایداری ملت می باشد و در پایه واقعیت علمی استوار گردیده است. این اندیشه سرور دولت درباره مقام زبان در هسته ملت و شناخت آن از واقعیت تاریخ، سرنوشت زبانها و خلقها و ملت‌های دیگر نیز برمی آید که تاجیکان در مسیر تاریخ یکی از نمونه‌های این واقعیت محسوب می شوند. زبان رکن اساسی ملت است. هر که به قدر زبان مادریش نرسد به قدر هیچ چیز و هیچ کس نمی رسد. آخر زبان مادر است، زبان تقدیر است، زبان تاریخ است، زبان مدنیت است. دستور سرور دولت در راه آموزش و پرورش نسل‌های امروز و فردای کشور در ارتباط به دانستن زبان مادری و زبان‌های خارجی در شرایط کنونی رابطه‌ها با کشورهای دیگر از سیاست بسیار مهم مناسبت‌ها در شناخت مردمان، تمدن‌ها و فرهنگ‌ها دانسته می‌شود. نکته جالب دیگر را گفته گذاشتند که دانستن زبان خارجی در زمینه دانستن زبان مادری به عمل می‌آید. این هدایت پیشوای ملت وادار می‌سازد تا زبان‌های خارجی نه در زمینه زبان بیگانه که آن نیز زبان خارجی محسوب می شود، بلکه باید در پایه معیارهای زبان مادری و رعایت ویژگی‌های آن آموخته شود. این شیوه آموزش برای رابطه‌های آزاد ما با کشورهای جهان و ارج گذاشتن به زبان دولتی در برابر زبان‌های دیگر روش مثبت ارزیابی می‌گردد. از آن لب شنیدن حکایت خوش است، سخن‌های رنگین بغایت خوش است. کمالی خجندی. تاجیک از ازل صاحب تاج و صاحب تخت بود. بارها به امر تقدیر تاج و تخت از دست داد، اما زبان مادریش را حفظ کرد و هیچگاه این اصالت را از دست نداد. تاریخ 1000 ساله ها را در بر می گیرد و همزمان صدای مبارزه و ایستادگری وارثانش طنین انداز است و قلبها را با شیوایی به دست آورده است. با همین بزرگی این زبان دقت عالمان را به خود جلب نموده است. یکی از عامل‌های پایداری دولت و ملت ما محض زبان شیوا و گویا که با آن آثار علمی و ادبیات و فرهنگ عالم شمول ایجاد گردیده است و شمار می رود. زبان یکی از رکن‌های اساسی دولتی بوده در پایداری و تحکیم دولت ملی مقام و نقش بارز دارد. زبان مادری ما بعد از قبول قانون زبان مخصوصاً در دوران استقلال به طور بی‌سابقه گسترش یافت. بیش از پیش نقش و مقام و منزلت خویش را به حیث زبان دولتی کشور صاحب استقلال تاجیکستان مستحکم نمود که این سیاست بنیادکارانه و خدمت‌های بی‌واسطه سرور آن، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان است. تطبیق قانون زبان دولتی در تمام ساحه‌های حیات جامعه به طور وسیع عملی گردیده ایستاده است. مقام دولتی گرفتن زبان تاجیکی و تجلیل عید زبان را همچون بزرگترین رویداد در دوران استقلال شماریدن ممکن است. صنایع گرامی داشت زبان برای تحکیم پیوندهای عنعنوی خلق و ملت‌های ساکن تاجیکستان عزیزمان، رشد معنویات، خودشناسی ملی، افتخار وطنداری، استواری پایه‌های اخلاقی جامعه مساعدت خواهد کرد.